سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. به نام خداوند متعال یک سیستم گالری مسلسل داریم که بار منتشر سر تا بالایش عمل کرده و به این اساس میخوایم که ما انالایز کنیم. در قدم اول میایم در فایل مینو، در نیو مدل که وقتی که آمدیم سیستم واحدات میتونیم که از این قسمت ما تعیین کنیم. نظر به سوالی که ما داریم واحدات ما تون فورس متر است و به این اساس برش میگیم که این انتخاب میکنیم و بعدا سیستم گالری است برش میگیم که بیم، یا شما میدونید که از گرید اونلی هم استفاده کنید، یا راستن میایم برش میگیم که بالای تمپلیت بیم کلیک میکنین. وقتی کلیک کردین یک باکس میاد، در باکس برش میگین که نمبر اف اسپن یا تعداد وایه، چون دو وایه است دو میمونی و اسپن لنتش که است یکیش 8 متر است، وایه بعدیش که است 4 متر است. اگر این قسمت بر 6 انتخاب کنین هر دو وایه را 6 متر میگیره که این شکل ما کار نداریم، ضرورت به داریم که وایه مختلف باشه. پس برش ما در یوز کاستم گرید اسپیسینگ ان لوکیت میگیم، ادیت گرید میگیم. وقتی که در ادیت گرید آمدین اینجا اگر به اساس اوردینیت برش ارقام میدین یا قیمت میدین اینجا، یا اگر بخواین که اسپیسینگ یا به اساس فاصله برش انتخاب کنین بالا اسپیسینگ کلیک میکنین. دیگه قسمت وای اول برش میگین 8 متر، وای دومی که از ما 4 متر است انتخاب میکنین، ارتفاع نداره و بعدا برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتی اوکی میگین، باز هم اوکی. بعدا برتون شکل 2D و 3D برتون شامل شکل 3D آف میکنیم و هم از کمان رابر بند زوم استفاده میکنیم. سلکشن همین سوال انتخاب میکنیم، برتون زوم میشه، ضریب وزن ذاتی را صفر میگیریم. پس به اون اساس شما در دیفاین مینو میین، در دیفاین مینو در لود پترن بالای سلف ویت مولتیپلایر کلیک میکنین، این ضریبش صفر میگیرین، برش میگین که مودیفای برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین سلف ویت مولتیپلایر یا وزن ذاتی سیستم صفر میشه. صرف از اثر لود را که شما معرفی میکنین نظر به اون برتون را انالایز میکنه. حالا شما بار منتشر سر تا با آخر دارین. نظر به شکلی که ما داریم اتکای اول ساکن است و اتکای دیگه متحرک است. نظر بر سیستم شکل مهندسی ما ترتیب است. حالا ما لود اساین میکنیم یا بار منتشر یا دیستریبیوتد لود بالاش اساین میکنیم که هر دو گاده را با عین مقدار بار منتشر ما داریم. هر دوش سلکشن میگیریم. شما در اساین مینو مین، در اساین مینو در فریم لود وقتی که شما آمدین شما از دیستریبیوتد استفاده میکنید. در این قسمت در لود پترن برش دید انتخاب میکنین، یا میشه برش یک پترن نو برش معرفی کنین، یا میشه که از این استفاده کنین. چون یک نوع لود داریم ما میتونیم که از این استفاده کنیم. لود پترن دیگه نیست که ما در لود پترن جدید ما آسان کنیم که بعداً باز براتون در سوال بعدی براتون میگم که اگر ما دید لود و لایو لود هم داشته باشیم چطور ما میتونیم که پترن های مختلف ما معرفی کنیم. حالا در قسمت گلوبال انتخاب میکنیم، لود پترن دت میگیریم، لود دایرکشن گراویتی میگیریم و فورس انتخاب است و بعداً بار منتشر سر تا آخر یک نواخت است. پس برش میگه که منفی، چون گراویتی از جهتش به طرف پایین است پس مثبت میگیریم، مثبت 5. و اگر منفی شما در زمان برش اساین میکردین وقتی که شما اینجا برش انتخاب از زید دایرکشن میگرفتین، وقتی زید میگرفتین جهت مثبت زید بالاست پس شما قیمت منفی میدین تا جهت بار منتشر به طرف پایین میدین. حالا چون وقتی که شما گراویتی رو میگیرین پس شما ضرورت به جهت گراویتی به طرف مرکز ثقل زمین است، پس جهت به طرف پایین است پس مثبت میه. پس حالا شما برش میگین که اپلای و اوکی. بار منتشر سر تا آخر اساین. حالا شما در انالایز مین مستوی سیستم هم معرفی میکنین به خاطر این سوال. حالا ست انالیسیس آپشن مین مستوی سیستم ما که از اگزی پلین است این انتخاب میکنین اوکی. بعدا شما در انالایز مین اگر رن انالیسیس گفتین شما میتونید که نظر به کیس های مختلف یا نظر به تایپ های مختلف لود شما میتونید که تنها امور براتون رن کنه، یا شما میتونید که چون یک نوع لود داریم شما برش بگین که رن ناو. اگر خواسته باشین که مدل الایو یا از اینجا کلیک کنید یا اون قسمت انالایز مینو انالایز هم ما مدل الایو داشتیم. مدل الایو وظیفه‌اش همین است که شما در وقتی که دیاگرام ها رو شما میبینین یا وقتی که براتون سافیر براتون تحلیل میکنن در عین زمان شما میتونید که تغییرات دیگر هم درش بیارین. شما میتونید که این مدل الایو کلیک کنین برش بگین که رن ناو. بعدا وقتی که رن ناو گفتین این با یک نام سیو میکنین، فرض مثال کانتینیوس بیم سیستم و بعدا برش بگین که سیو. با این شکل براتون شکل دیسپلیسمنت زیره براتون نشان میده که بالا استارت انیمیشن بین براتون این شکل دیفارم زیره نظر به لود براتون نشان میده که به کدام شکل دیسپلیسمنت میکنم.
با عین ترتیب اگر شما خواسته باشین که عکس العملای رو چک کنین، شما میتونید که یا از این قسمت شو فور استرسز یا د دیسپلی مینو مین باش میگین شو فور استرسز عکس العملایش از قسمت جوینت میتونید که چک کنین و دیاگرام‌های قوه داخلی رو شما میتونید که از فریم کبل تندنس انتخاب کنین. بعدا شما از دد انتخاب میکنین و بعدا اگر اکسل کار داشته باشین، چون دی سوال ما قوه افقی به امتداد محور خنثی سیستم نداریم، پس اکسل فورس نداریم و شیر فورس شما میتونید که از اثر شیر توت انتخاب کنین. اگر سیستم شرقی کار دارین یوزر دیفاینمنت ایره برش منفی زدی برش میدین و برش میگین که اپلای. دیاگرام براتون بر اساس سیستم شرقی براتون نشون میده. اگر خواسته باشین که ولیو رو براتون نشون میده، شو ولیوز میگین و برش میگین که اپلای. مقدار رو براتون هم براتون نشون میده. در غیر از او اگر شما خواسته باشین که دیاگرام مومنت براتون نشون میده، پس برش میگین که اتوماتیک، اینجا برش میگین که مومنتری تری. وقتی که مومنتری تری گفتین برش میگین که اپلای و اوکی. این شکل دیاگرام مومنت است که براتون مومنت منفی شما در اتکای وسط دارین و یه مومنت مثبت دیگه قسمت، مومنت مثبت هم دیگه. اگر شما خواسته باشین در اسپسیفیک پوینت شما مومنت رو بفهمین که چقدر است، یک لفت کلیک یک رایت کلیک. بعد دیگه قسمت می مومنت رو در هر قسمت خواسته باشین میتونید یک بگین شو مکس در می وای کدام قسمت مکس است در اتکا مکس براتون نشون میده. اگر فاصله مشخص کار داشته باشین براتون هم نشون میده که در این قسمت مومنت مکس. اگر شما یک سوال داشته باشین، این سوال خو در حالت بود که اردو سختی های اردو وای عین شده است. فرض مثال در بعض سوالا شما روبرو میشین که یکش سختیش یک آی میگن، دیگهش دو آی میگن. یا فرض مثال یک وای دو آی است، دیگه وای یک آی است. یا فرض مثال یک وای سه آی براتون در سوال داده میباشه، دیگه وای براتون دو آی. یا سختی یا مومنت اینرشیا تفاوت می داشته باشه. شما چطور میتونید که از طریق سافیر صبور هم شما تحلیل و دیاگرام‌های قوه داخلی از شما پیدا کنید که در قدم اول وقتی که شما مدل الای و آن کردین، شما میتونید که به هر کدام از این علیده مومنت اف اینرشیا را برش معرفی. فرض مثال اگر اینی وای ما دو آی باشه، وای ما یک آی باشه، شما بسیار به سادگی میتونید که بالای زمین وای سلکشن بگیرین. شما بین د اساین د فریم که وقتی که شما آمدین در این قسمت شما بالای پراپرتی مودیفایر کلیک کنین. وقتی که در پراپرتی مودیفایر کلیک کردین، مومنت از زیرا مومنت اف اینرشیا از زیرا اباوت اکسس سی معرفی میگین، یعنی که نظر به محور وای، چون خود سیستمتان در مستوی x z قرار داره، پس محور مخالف مستوی سیستمتان محور وای است، پس شما مومنت اف اینرشیا را در مو سمت میدین، چون کراس سکشن به مو سمت قرار داره. پس به او اساس شما اگر ضرورت به دارین که در وای 4 متری تان مومنت اف اینرشیا را دو چند بسازین، پس این دو انتخاب میکنین، برش میگین که اپلای و اوکی. با مجردی که شما اپساین کردین، اینجا براتون مقدار مومنت براتون میبینید که تغییر کرد. پیشتر 32 اشاره چند بود، حالا 34 اشاره 98. اگر شما با دست اگر به طریقای منولی اگر هم شما این اگر حل کنین، با عین جواب شما روبرو میشین که با مومنت اف اینرشیا زیر که دو چند میسازین، با این ترتیب میبینید دیاگرام تفاوت میکنن، چون سختی از این دو چند شد. یا فرض مثال اگر شما خواسته باشین که مثلا سختی از این مثلا سه چند است، مثلا این رو شما سلکشن میگیرین، شما باز در اساینمنت، در فریممنت، در پراپرتی مودیفایر در پراپرتی مودیفایر این قسمت برش میگه که مومنت اف اینرشیا اباوت 3 اکسس، فرض مثال برش میگه 3. وقتی که 3 گفتی، با مجردی که اپلای و اوکی بگی، مثلا اپلای بگی، با مجردی که اپلای بگی، اینجا براتون مقدار مومنت در اتکا زیاد میشه و بعدا برش میگه که اوکی. یا فرض مثال این 3 آی است، این مثلا 1 آی است، 2 آی است. فرض مثال این شما سلکشن میگیرین، با در اساینمنت، در اساین در فریم در پراپرتی مودیفایر، فرض مثال این سختی از وای مثلا 2 است، این 2 میگیرین، اپلای میگین و اوکی. چون پس سختی از 2 آی زیاد شد، پس انحناء کمتر میکنه، پس مومنت اتکایی شما کمتر میشه. که به این اساس هست مثلا اگر شما یک سیستم کامپلکس داشته باشین که با دارای سختی‌های مختلف، که چون مواد شاین شده است، ای آی مساوی است با سختی، ای مساوی است با مدل ارتجاعات و آی مساوی است با مومنت اف اینرشیا، شما نظر به مومنت اف اینرشیا مختلف شما میتونید که سیستمتان بسیار به سادگی تحلیل کنید.